تا انتهای رج 23 بافتم. بست انتهای رج رو به پای کوتاه ابتدای رج میزنم. همینجا 3 تا زنجیره میزنم. برمیگردم پشت کار. ببینید پشت کار همون 2 تا نخ ضربدری رو میگیرم. یه نخ میگیرم میارم بالا و بست میزنم. بعد 8 تا زنجیره اینجا میزنم. 4 5 6 7 و 8. بعد میرم پشت گلبرگ. از هر پای دوبل یه دونه نخ میگیرم. ببینید این نخاشون حالت موازی قرار گرفته. اون 2 تا نخ رو میگیریم و یه پایه کوتاه میبافیم. حد فاصله این 2 تا کار 5 تا زنجیر است. 5 تا زنجیره میزنم. بعد مجدد رو این پای کوتاه این قسمت باید یه دونه پای بلند ببافم. یعنی این 2 تا نخ ضربدری ها رو میگیرم. این 2 تا نخ رو میگیرم و یه پایه بلند میبافم. مجدد 5 تا زنجیره میزنم. میام پشت گلبرگ. 2 تا نخهاش رو میگیرم و یه پایه کوتاه. پس ببینید توی رج 24 من پشت گلبرگ پایه کوتاه میبافم و این قسمت پایین روی پایه کوتاهامون پایه بلند میبافیم. حد فاصلش هم 5 تا زنجیر است. ببافید تا انتهای رج 24. دوستان نازنینم رج 25 ماندالا گابریل رو خدمتتون آموزش میدم. ما بعد از اینکه فیلممون رو گرفتیم و اومدیم آپلود کنیم دیدیم رج 25ش نیست. ناچار شدیم من یه نمونه کوچیک ببافم و طریقه بافت رج 25 رو خدمتتون بگم. توی رج 24 بعد از اینکه بست رو به ابتدای پای کوتاه زدیم میریم داخل فضاهای زنجیره‌ای. به این صورت یک بست میزنم، یک زنجیره. همینجا شروع میکنم 5 تا پایه کوتاه میبافم. اجازه بدین 4 تا و 5 تا. به این پایه که پشت گلبرگمون بافته بودیم کاری نداریم. میرم مستقیما داخل فضای زنجیره‌ای 5 تا پایه کوتاه میبافم. بازم به این پایه‌ای که این قسمت گلبرگ بافته بودیم کاری نداریم. فقط ببینیم ما توی رج 25 به فضاهای زنجیره‌ای میریم و تو هر فضا 5 تا پایه کوتاه میبافیم. تا انتهای رج همین کار رو میکنیم که بعد توی فیلم بعدیمون بست انتهای رج رو میایم روی پایه کوتاه ابتدای رج میزنیم و ادامه کار. پس رج 25 رو به این صورت ببافید. به انتهای رج 25 رسیدیم. بست انتهای رج رو به پای کوتاه اول رج میزنیم. همینجا یه زنجیره میزنیم. باید روی پای بلندامون 2 تا پای دوبل نیمه ببافیم و با هم ادغام بکنیم. پس 2 تا نخ دور قلاب میگیرم و پایه دوبل نیمه میبافم. یه پای دوبل و دوباره 2 تا نخ و پای دوبل نیمه بعدی رو میبافم و 3 تا نخ رو با هم ادغام میکنم. 2 تا زنجیره میزنم. ببینید این پایه بافته شده. اینو رها میکنیم. از پایه بعدی شروع میکنیم پایه بلند میبافیم. 8 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. 2 تا زنجیره میزنم. یعنی ببینید 2 طرف پای دوبل ادغاممون 2 زنجیره میخوره. دوباره 2 تا نخ میگیرم و پایه
دوبل نیمه میبافم و با هم دیگه ادغامش میکنم. مجدد 2 تا زنجیره میزنم و ببینید یه پایه رها میشه. از اینجا از اجازه بدین بیام از اینجا حساب کنم 1 2 3 4 5 6 7 8. از این پایه من باید پایه بلندم رو شروع بکنم. باید 8 تا پایه بلند ببافم. دومین پایه بلند 3 4 5 6 7 و 8. ببینید برای اینکه ما بدونیم از کجا پایه رو شروع کنیم، پایه هشتممون باید یه پایه قبل از پایه بلندمون باشه. ببینید این دقیقاً بالای پایه بلندمونه، این پایه کوتاه. این پایه قبلی باید پایه هشتممون بافته بشه. پس اینجوری اگه حساب کنید دیگه اشتباه نمیشه. مجدد 2 تا زنجیره میزنم، پایه دوبل ادغام میبافم و اگه نمیدونید از کدوم پایه شروع به بافت پایه بلند رو بکنیم، میایم از این سمت، چون اینجا پایه هشتممون تموم میشه. این ببینید این پایه دقیقاً روی پایه بلندمونه، ما رو اینجا باید هشتمین پایه رو ببافیم. پس از اینجا میشماریم، برمیگردیم عقب 1 2 3 4 5 6 7 8. یعنی من باید از این پایه بلندم رو شروع بکنم 8 تا ببافم تا به این پایه برسم و بعد پایه دوبلم ببافم. پس بافتمون به این شکل میشه. 2 طرف پایه دوبلمون هم 2 تا زنجیره میخوره، فراموش نکنیم. ببافید تا انتهای رج 26. رسیدیم به انتهای رج 26. از گندمی پایه ادغامم یه نخ میگیرم و بست میزنم. همینجا یه زنجیره میزنم. شروع رج 27 به این صورته که دور پایه ادغامم 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 2 و 3. 2 زنجیره میزنم. ببینید توی این قسمت این 2 تا پایه رو با 2 تا پایه بلند نیمه ادغام میکنم. این 2 تا پایه هم همینطور. بقیه رو ساده بافی میکنم. پس من قلاب رو میندازم دور پایه اول، یه پایه بلند نیمه میبافم و مجدد قلاب رو میندازم دور پایه دوم، یه پایه بلند نیمه میبافم. 3 تا نخو با هم یکی میکنم. بعد این 4 تای دیگر رو از روی گندمیش پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. پس 4 تا پایه بلند ساده روی گندمی بافتم و حالا این 2 تا آخری ها رو پایه بلندای برجسته از روی نیمه میبافم رو هر کدوم و با همدیگه ادغامشون میکنم به این ترتیب. مجدد 2 تا زنجیره میزنم مثل اینجا و روی پایه ادغامی دوبلمون 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. دو تا زنجیره میزنم و این قسمتم دقیقا مشابه اینجا. پس من یک بار دیگه میبافم. 2 تا اولی ها رو با 2 تا پایه بلند برجسته از روی نیمه ادغام میکنم. 4 تای بعد رو از روی گندمیش
پایه بلند می بافم ساده. اینم چهارمین پایه بلندمون و دوتای آخر رو هم 2 تا پایه بلند نیمه برجسته از رو می بافم و با هم دیگه 3 تا نخ رو ادغام می کنم. 2 تا زنجیره و مجدد همون الگوی بافت رو انجام میدیم. به این صورت این رج رو هم تا انتها ببافید. برای بست انتهای رج برمیگردیم. رسیدیم به رج 28. بست رج 27 رو به گندمی ابتدای رج میزنم، همینجا زنجیره میزنم. برای رج 28 به اینجا ما 3 تا پایه بلند برجسته از رو داشتیم که دور پایه بلند وسط باید 3 تا پایه بلند برجسته از رو ببافیم. دو تا زنجیره میزنم. روی تمام این پایه هامونم باید پایه بلندهای برجسته از رو ببافیم. این ادغامی ها رو با هم میگیرم. یه پایه بلند برجسته از رو، پایه بلند بعدی، یه پایه بلند برجسته از رو، بعدی همینطور، بعدی همینطور و پایه ادغامم که با هم میگیرم و پایه بلند برجسته از رو میبافم. یعنی میشه 6 تا پایه بلند برجسته از رو. مجدد 2 تا زنجیره میزنم مثل این سمت و روی پایه وسط 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. تا انتهای رج همین الگو رو تکرار میکنیم. ببافید تا بست انتهای رج برگردیم. به انتهای رج 28 رسیدیم. 2 زنجیره آخر رو که زدم از رو گندمی پایه بلند اول یه بست میزنم، همینجا یه زنجیره میزنم. 3 تا پایه بلندی که اینجا داشتیم روی پایه بلند اولم 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. دو تا زنجیره میزنم. پایه بلند وسط رو کار ندارم و پایه بلند آخر رو هم 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. دو زنجیره میزنم. این 2 تا پایه بلند اول رو ادغامی میبافم. 2 تا آخری ها رو هم ادغامی. این 2 تا وسطی ها رو به صورت تک. پس دور پایه بلند اولی پایه بلند برجسته از روی نیمه، دور دومی هم پایه بلند برجسته از روی نیمه ادغام میکنه. پایه بلند سوم رو به طور تک برجسته از رو میبافم. 4می رو هم به صورت تکی برجسته از رو میبافم. پایه بلند 5م رو نیمه و پایه بلند 6م رو هم نیمه میبافم و با هم ادغام میکنم. به این صورت میشه. 2 تا زنجیره میزنم. این 3 تا پایه رو هم به همون صورت 3 تا بلند برجسته از رو روی پایه بلند اول میبافم. 2 تا زنجیره میزنم و روی پایه بلند آخر هم 3 تا بلند برجسته از رو میبافم. و 2 تا زنجیره میزنم و این الگو رو توی قسمت دیگه هم اجرا میکنم. ببینید به این صورت میشه. ببافید تا انتهای رج 29. دوستای عزیزم رسیدیم به رج 30. بست انتهای رج رو به گندمی اول پایه بلند اول رج میزنم. میام با یه بست بالای پایه بلند دوم یه زنجیره میزنم. خب ببینید توی این رج ما باید روی پایه بلند وسط
3 تا پایه بلند برجسته از رو ببافیم. 1 2 و 3. بعد 3 تا زنجیره میزنم. 3 تا زنجیره میزنم، میرم روی 3 تا پایه بلند بعدی روی وسطیش. 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. و 2 تا زنجیره میزنم. خب این پایه ها رو اگه خاطرتون باشه این ادغامی بود، آخری هم ادغامی بود، این 2 تا تک بودن. ما با 2 تا پایه ادغامی اینا رو با هم جمع میکنیم. در واقع دور این 2 تا پایه ادغامی ها یه دونه پایه بلند نیمه میبافم، دور این تکم یه پایه بلند نیمه میبافم، 3 تا نخو با هم ادغام میکنم. بعد دور این پایه بلند تک یه پایه بلند نیمه میبافم، دور این 2 تا که ادغام کرده بودیم تو رج قبلی پایه بلند نیمه میبافم، 3 تا نخو با هم ادغام میکنم. به این صورت مجدد 2 تا زنجیره میزنم، میرسم به این 3 تا پایه بلندام. روی پایه بلند وسط 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. حد فاصله 3 تا زنجیره و میرم روی 3 پایه بعدی رو پایه وسط. 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. و 2 تا زنجیره میزنم و میرسم به این پایه ها که این ادغامی ها و این تکیه رو با هم ادغام میکنم با 2 تا پایه بلند نیمه و این تکیه و این ادغامی ها رو با هم دیگه ادغام میکنم. پس بافتمون ببینید به این شکل میشه. تا انتهای رج سی ببافیم. بر بست انتهای رج برمیگردم. خب تا انتهای رج 31 بافتم، آخرین 2 زنجیره رو زدم، بست میزنم به پایه بلند ابتدای رج به قسمت گندمیش. با یه بست میرم روی پایه بلند دوم، همینجا زنجیره میزنم، بازم روی پایه بلند دوم 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و 2 زنجیره میزنم. ببینید روی این 3 زنجیره‌ای که اینجا زده بودیم، رو زنجیره وسطش یه پایه بلند میبافم، یه زنجیره، میتونیم 2 زنجیره هم بزنیم خیلی فرق نمیکنه، و تو همون پایه وسط یه پایه بلند دیگه میبافم و 2 زنجیره میزنم. مجدد میرم روی پایه بلند دوم، از اون 3 پایه ها 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، دومین پایه و اجازه بدیم و سومین پایه بلند. بعد 2 زنجیره میزنم. توی این قسمت پایه هامونو که ادغام کردیم 2 تا ادغامی داشتیم. دور ادغامی اول قلاب رو وارد میکنم، یه پایه بلند نیمه میبافم. دور ادغامی دوم هم قلاب رو وارد میکنم، یه پایه بلند نیمه دیگه میبافم، با هم دیگه این 3 تا نخو یکی میکنم. به این صورت میشه. یعنی ببینید این قسمت دیگه داره کامل میشه. بعد 2 زنجیره میزنم و مجدد میرم روی این 3 پایه ها، رو پایه وسطش 3 تا پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره، روی زنجیره دوم از این 3 زنجیره یه پایه بلند میبافم، یه زنجیره، یه پایه بلند دیگه همونجا میبافم، 2 زنجیره میزنم و بازم روی پایه وسط این 3 پایه هامون 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. پس ببینید به این شکل میشه. یعنی این رج جدیدمون هستش و این
این قسمت هم به همین صورت ببافید. ببافیم تا انتهای رنگ.